Hi guys, and welcome to my channel. Today I'm gonna talk about a common question. How to speak English faster? Now this question is very common and many students are asking. So how to answer this? That's my topic for today and I hope you like it. سلام دوستای نهایت عزیز و خوش آمدید به اینفوید. حمید بختانی هستم. امروز میخوایم درباره یک سوالی که اکثر اوقات دانش آموزان میپرسند و این سوال چنین است که چطور بتانم انگلیسی را سریعتر یاد بگیرم یا چطور بتانم انگلیسی را سریعتر صحبت بکنم. امروز میخوایم به جوابات این سوال بپردازم و تعداد از قوانین با شما شریک میسازم که مطمئن هستم مورد پسندتان قرار میگیره و اگر چنین ویدیو دوستا خوشتان میاد سابسکرایب و کامنت را فراموش نکنین و این ویدیو را تا آخر بیننده باشین. Okay, rule number one is motivation. Now motivation means انگیزه. Why do you want to learn English? It's very important. You have to know the reason that why do you want to learn English. دوستا انگیزه بیشتر مهم است ای که دلیل یادگیری زبان. چرا شما میخواهید زبان انگلیسی را یاد بگیرید؟ Do you want to learn English to get a job? Do you want to learn English to go abroad? Do you want to learn English to become a teacher? Or do you want to learn English to take a course outside? So what is your purpose? What is your goal? First thing first, you have to find this. Because if you don't have a strong motivation and if you don't have a clear-cut purpose, you will not succeed. دوستا داشتن انگیزه و داشتن یک هدف واضح و روشن به خاطر یادگیری زبان انگلیسی بسیار کمکتان خواهد کرد در یادگیری. شما چرا باید زبان انگلیسی را یاد بگیرید؟ آیا انگلیسی را به خاطر یاد میگیرید که میخواین خارج برید؟ آیا انگلیسی را یاد میگیرید به خاطری که میخواین یک استاد شوید؟ و آیا میخواید انگلیسی را یاد بگیرید تا یک بورسیه را در خارج پیش ببرید؟ دلیل آموزش و یادگیری زبان انگلیسی به شما چه است؟ هدف واضح و هدف مشخص باید ما داشته باشیم به خاطر یادگیری زبان انگلیسی ما. But unfortunately, many students that they attend English classes and English courses, they come without any reason, without any motivation. They don't have a clear-cut purpose. And with a passage of time, when they come in, after 4 or 5 or 6 months, they then at the end of the day, they leave. So what's the reason? The reason is that they don't have a strong and they don't have a clear-cut purpose and a strong motivation. اما بدبختانه دوستا بیشتر از دانش آموزان با بدون یک انگیزه و طرف یادگیری زبان میآیند و بالاخره سرانجام باعث این میشه که یا کورس ترک بکنن یا صنف یا هم موضوعات دیگه‌اش. پس داشتن یک انگیزه و فهمیدن ای که چرا ما باید زبان یاد بگیریم بسیار مهم است. این اولین اصل و اولین قانون یادگیری زبان و فراگیری زبان انگلیسی میتونه باشه. Next is your attitude. Your attitude means attitude سلوک رفتار یا بینش. So what's your attitude toward learning English? Do you have a positive attitude or a negative attitude? آیا یک سلوک مثبت یا یک بینش مثبت دارین یا هم یک بینش یا یک سلوک و رفتار منفی دارین به طرف آموزش و به طرف یادگیری زبان انگلیسی؟ You know what happens if you have a negative, attitude toward learning English, then you will face with lots and lots of problems. اگر شما یک سلوک یا یک رفتار منفی در قبال زبان یا یادگیری زبان داشته باشین، مطمئن هستم با مشکلات زیاد روبرو میشین. I see many students that they criticize many things while they learn, a language, especially English. They criticize their teachers, they criticize the system, they criticize their own life, lifestyle, their own busy lifestyle. They criticize even the language itself. Why? Because they have a negative attitude toward
learning English. بیشتر از دانش آموزان دوستا میبینم که شکایت میکنن، نقد میکنن، یعنی انتقاد میگیرن بالای استادشان، انتقاد میگیرن بالای سیستم، بالای خود زبان، همچنان بعض اوقات انتقاد میگیرن بالای روش یا زندگی خودشان. میپرسند، میگویند، اکثر اوقات دیده میگویند که والا وقت کافی ندارم، زندگیم بسیار یک زندگی مصروف دارم، نمیتونم به درس‌ها رسیدگی بکنم، والا زبان انگلیسی بسیار مشکل است، نمیشادم اینقدر زبان مشکل یاد بگیره. پس اگر از چنین مشکلات شما داشته می باشین، خیر، چرا رقم باید زبان یاد بگیرین؟ زبان خود چیزی نیست که طبیعی بیاید در مغزت یعنی جا بگیره. شما مجبور هستین در چنین موضوعات یک بینش یا یک سلوک مثبت باید داشته باشیم. زمانی که به طرف یادگیری زبان میریم، ما باید یک سلوک یا یک بینش یا یک دیدگاه مثبت باید داشته باشیم. اگر مشکلات بیایه، اگر سختی ها بیایه، اگر هر موضوعات دیگه در پیش رویمان بیایه، ما بتانیم از اونا عبور بکنیم و موفق شویم. پس داشتن یک سلوک، داشتن یک بینش مثبت به طرف یادگیری زبان انگلیسی در آموزش زبان بیشتر کمکتان خواهد کرد. And next thing that I want to mention, many students are afraid of making mistakes. So they just think that they are making mistakes and they shy most of the time and they try to skip. So that's not the best thing I would say. موضوع دیگه است که بیشتر شاگردها در اشتباه کردن هراس دارن، میشرمند. So you may, for example, in a conversation class, you may ask them, questions. So you may ask them simple questions, and then they want to skip away. They don't want to answer, or if they want to answer, they answer with yes or no. So that's the big problem. So if you have this negative attitude toward, making mistakes, toward talking and speaking, toward learning words and grammar and others, so at the end of the day you will not succeed. اگر شما یک بینش منفی، یک دیدگاه منفی به طرف سخنرانی، به طرف صحبت کردن، به طرف یادگیری لغت و گرامر و موضوعات دیگر داشته باشین، در اخیر موفق نمیشین. تعداد شاگردان رو ما میپرسیم که خب درباره فلانی موضوع چی فکر میکنین؟ یا با یس و نو جواب میتن، یا خاموش میباشن و یا هم در صورت لزوم کش میکنن، فرار بکنن. اگر چنین یک برخورد شما داشته باشین، مطمئن هستم موفق نمیشین. So, try to have a positive attitude. کوشش کنید یک سلوک مثبت باید داشته باشین. That English is easier, I have to make mistakes, no problem. I have to talk too much, I have to learn words with all of its problems and hardships, so on and so forth. Okay, the third thing is the environment. Now, those people that they learn English, in an English-speaking country, or they enter to an English-speaking country, they learn way much better and faster than people who are in a country where English is not the first language. محیط بیشتر مهم است. دوستای ما که در کشوری که انگلیسی زبان اول است میخواین داخل محیط شون و داخل محیط میخواین انگلیسی را یاد بگیرن، فراتر انگلیسی را به مراتب بیشتر و سریعتر یاد میگیرن نسبت به یک شخصی که در کشور که انگلیسی زبان اول در اوجه نیست. یعنی او اشخاص بیشتر فراتر و سریعتر یاد میگیرن. So what should we do there? پس ما دیگه چی کنیم؟ Should we go to a foreign country? Should we go to an English-speaking country to learn English? Do you think that's possible? پس ما باید چی کنیم؟ باید به کشوری بریم که انگلیسی زبان اول در اوجه باشه و انگلیسی در اوجه من حیث زبان اول صحبت شه و به خاطر فراگیریش ما بریم در او کشور و زبان فرا بگیریم؟ آیا امکان پذیر است؟ So obviously no. So what is the solution? What should we do? We can make our environment, our learning environment as a English-speaking country environment. ما میتونیم محیط یادگیری خود من حیث یک محیط زبانی که من حیث یک محیطی که دوجه زبان انگلیسی زبان اول است و به شکل زبان اول صحبت میشه، ما میتونیم محیط یادگیری خود به اون شکل جور کنیم. And I can call that the artificial environment. و ما میتونیم بگیم یک محیط مصنوعی. So how to do that? اینو چطور انجام بدیم؟ Well, you can bring
the foreign environment into your office, into your room, into your class, even into your, in front of you. شما میتونین یک کشور خارجی را، فرهنگش، یک محیط خارجی را که در اوج انگلیسی زبان اول است، میتونین در روی میزتان بیارین، در دفترتان بیارین، در اتاق مطالعه تان بیارین، حتی میتونین در پیشرویتان بیارین. How? No, there are many ways that you can do that. First thing first is TV. Try to watch TV. Try to watch, English movies, English animated movies. These movies are very helpful. They help you a lot to learn the culture, to learn pronunciation, to learn phrases, even to learn grammar. They're much more, important for your speaking and for your learning. دوستا ما میتونیم محیط خارجی را توسط تلویزیون، توسط فیلم ها و کارتون ها میتونیم ما بیشتر موضوعات یاد بگیریم. نه تنهایی که فرهنگ از اونا را از این طریق یاد میگیریم، ما میتونیم لغت، تلفظ، میتونیم گرامر، بسیار موضوعات دیگر را از این طریق ما یاد بگیریم. So find time to watch TV, special English movies and animated movies. Try to listen to songs, English songs, and if possible try to find out some fantastic dramas, English dramas. Next is browsing the internet. By browsing and going to the internet and finding some fantastic, sites, English sites, so they will help you just to make your environment, your learning environment as a English country or as an English environment. توسط رفتن به اینترنت و پیدا کردن سایت های بسیار مفید، شما میتونین یک محیط یادگیری تان من حیث یک محیط یادگیری جور کنین که به شکل محیط کشور خارجی باشه. So for example, on internet you can go to VOA Learning English, which is one of amazing sites, on internet for English learning, and BBC Learning English. You can go to YouTube. There are lots and lots of channels that you can go and watch, and they will all help you to learn your English faster and to speak English faster. خب رفتن به اینترنت، همچنان پیدا کردن سایت های اینترنتی مثل VOA Learning English, BBC Learning English، رفتن به یوتیوب، بازارها چینل های هست که شما رو کمک میکنه تا که انگلیسی را سریعتر صحبت بکنین، انگلیسی را سریعتر یاد بگیرین و بیشتر تاثیرگذار می باشه در یادگیری زبانتان. Lots of people recommend reading. They recommend you to read a lot so that you should speak faster. But that's not true. I don't recommend this. So instead of reading, we should listen too much. You should listen a lot. Now, what happens, when children try to acquire their first language, so for many years they first hear or they first listen their mother tongue. And after 4 or 5 or 6 years, they start learning their first language alphabets. دوستا بیشتر از استادان شما را شاید پیشنهاد بکنه براتون که بیشتر به خاطر صحبت و به خاطر گپ زدن بیشتر باید بخوانین یا خوانش انجام بدین، اما من را توصیه نمیکنم. بیشتر شما به عوضی که بخوانین بیشتر گوش باید بکنین. شنیدن برنامه‌های شنوایی را باید بیشتر داشته باشین. چرا؟ اگر ما متوجه شویم اطفال بیشتر به مدت 4 الی 5 سال میشنون زبان مادریشون، به خاطر کسب زبان مادریشون بیشتر میشنون و بعد از 5 الی 6 سال یا نو آغاز به یادگیری الفبای زبان مادریشون میکنن. پس اگر ما بخوایم که سریعتر و زودتر صحبت بکنیم، ما باید بیشتر بشنویم، برنامه شنوایی خود بیشتر اهمیت بدیم نسبت به اینکه خوانش بیشتر انجام بدیم. Forget about a perfect grammar. Many teachers recommend and they teach you grammar a lot and they focus on grammar too much. But expecting a perfect grammar will not help you to speak faster. درباره گرامر کامل فراموش کنین دوستا. بیشتر از استادان شما را بیشتر تمرکز میته و بیشتر تمرکز خود بالای گرامر و دستور زبان میکنن. این در حقیقت درست نیست. بیشتر اینا یعنی آموختن گرامر و بیشتر تمرینش تمرکز بیشتر بالای گرامر شما را آهسته تر در سخنرانی خواهد کرد. یعنی این به این معنا نیست که ما گرامر اصلا باید نخوانیم.
گرامر مهم است اما تا حدش. این که گرامر هر روز گرامری هم خسته کن‌تر و همچنان خسته کن تمام میشه و همچنان شما را بیشتر یعنی گیج میسازه زمان شما صحبت میکنین. پس از اشتباهات گرامری نترسین. بگذارین که گرامر اشتباه بگین. یک بار، دو بار، سه بار، چهار بار، نهایتش میتونین شما درست یا صحیح‌ترش پیدا بکنین. Next, talk to yourself. Talk to yourself با خود گپ بزنین. Try to at least, you may ask yourself question and then you should answer. You may talk as a speaker to yourself. So, think and imagine yourself as a listener and as a speaker as well. کوشش کنین با خود صحبت بکنین. کوشش کنین زمانی که وقت پیدا میکنین تنها میباشین از خود سوال بپرسین و بعداً به خود پس جواب بدین. یعنی فکر کنین که خودتان هم شنونده هستین و هم سخنران هستین و در حد اگر امکان داشته باشه شما بیشتر سخنرانی رو به خود پیش برین. یک موضوع رو انتخاب کنین، دربارش آمادگی بگیرین و با خود صحبت بکنین. And if possible record yourself و اگر امکان داشته باشه خود ریکورد کنین، صدایتان ریکورد کنین. So this will help you too much and you will find amazing things at the end of the day because you will correct your mistakes, you will improve your pronunciation, you will improve your self-confidence, and this is very helpful. And next, practice English every day. So you have to, you shouldn't see that today is Thursday or today is Friday, today is a holiday. You have to practice English every day. شما باید هر روز انگلیسی را تمرین کنین. پیشی نگردین که امروز روز جمعه است، امروز روز پنجشنبه و گلشنبه است. باید وقت پیدا کنین و هر روز انگلیسی را تمرین بکنین و تمرین داشته باشین. Don't translate word for word. هرگز دوستا شما انگلیسی را لغت به لغت با زبان مادریتان ترجمه نکنین. This will slow you down and this will not help you to speak faster. آهسته میسازتان و بیشتر مفید تمام نمیشه برتان. طور مثال بیشتر از دانش آموزان ما میشنویم میگن که مکتب خوب، school good. So what should we do? Instead of translating word for word, you should copy English and then learn English and if possible translate that. با عوضی که لغت به لغت زبان مادری خود ترجمه کنیم، خوب است که اول متن انگلیسی را پیدا کنیم، او را باز ترجمه و مفهومش بگیریم، بعدا هم او را یاد بگیریم به خاطر سخنرانی و صحبت کردن ما. And try to repeat with breaks. کوشش کنین که تکرار کنین. تکرار با وقفه ها. اون موضوعاتی که شما سابق خوانده می باشین اگر او را در جایش بگذارین و دوباره تکرار نکنین و این تکرار نکردن باعثی میشه که شما دلسرد شوین و باعثی میشه که موضوعات بیشتر از یادتان بره. پس تکرار کردن جزء از یادگیری است و بسیار مفید و بسیار مهم است در یادگیری زبان و بیشتر اوقات به شما کمک میکنه تا اینکه اعتماد به نفستان دوباره برتان بده و همچنان کمکتان میکنه در یک انگیزه مثبت برتان میده به خاطر یادگیری بیشتر. پس موضوعات نو را با موضوعاتی که سابق خوانده می باشین شما در تکرار ترکیب کنین و این را با مرور زمان تکرار داشته باشین. با چنین راه‌های شما میتونین که محیط یادگیریتان شما میتونین من حیث یک محیط خارجی بسازین. بسیار زیاد دوستان مهم است و بسیار باید برش بیاندیشین. Okay, next is know your level of English. That at which level are you, right now? Is your English at basic level, intermediate level, or advanced level? It is very important. و موضوع دیگه است که شما باید سطح انگلیسی تان رو باید بفهمین. آیا انگلیسی تان در سطح ابتدایی است؟ آیا انگلیسی تان در سطح متوسط است؟ و آیا انگلیسی تان در سطح عالی است؟ به خاطری که دانستن سطح انگلیسی بیشتر به شما کمک خواهد کرد در یادگیری تان. بیشتر دوستا به شما مراجعه میکنن و میگن که ما میخوایم که برنامه تااخیر بگیریم. خب دوست یا خواهر محترم، برادر محترم، شما چقدر انگلیسی خواندید؟ باز میگه که 1-2 ماه 3 ماه خواندیم. ببینید تا 2 ماه 3 ماه یک سطح یک شاگرد نسبتاً ابتدایی است و تااخیر بسیار بس یک سطح بالا است. پس اگر چنین شاگرد توقعی را داشته باشه که بره و تااخیر و چیزی نو را یاد بگیره، اصلا یادگیری صورت نخواهد گرفت و برعکس دلسرد خواهد شد.
و بیشتر به این باید ما تمرکز داشته باشیم که سطح انگلیسی ما در کجاست و چطور بتونیم میره انکشاف بدم. اگر در سطح ابتدایی هستم چطور بتونم به سطح متوسط برم، اگر در سطح متوسط هستم چطور بتونم به سطح بالا برم، اگر در سطح بالا هستم چه کار بکنم که امی سطح نگاه کنم و این بالاتر شود. چرا اگر شما چنین سطح لول انگلیسی تان نفهمین، مطمئن هستم که موضوعاتی را که یاد خواهد بگیرین، مثلا اگر ابتدایی باشین بسیار بالا یاد بگیرین، باعث خستگی تان میشه، باعث دلسردی تان میشه. و یا هم اگر در سطح ادوانس باشین، چیزای ابتدایی را یاد بگیرین، باز هم براتون دلسرد تمام میشه. Don't expect everything to know. Try to know something well. توقع ایره نداشته باشین که همه چیز شما باید بفهمین، اما توقع داشته باشین که یک چیز خوبتر بفهمین. بیشتر دوستای ما هست توقع ایره دارن که باید مکمل گرامر یاد بگیرن، مکمل لغت باید یاد داشته باشن، مکمل اسپیکینگ باید یاد داشته باشن، مکمل فریز باید یاد بگیرن، مکمل موضوعات امثال دیگه و دیگهش. توقع ایره نداشته باشین که همه چیز به شکل مکمل باید یاد داشته باشین و یاد بگیرین، اما توقعی را داشته باشین که یک چیز خوبتر و بهتر باید یاد بگیرین. And finish one thing or one program before starting another. شما کوشش کنین که یک موضوع یا یک برنامه را ختم کنین و بعدش دنبال برنامه دیگر شوین. بیشتر از دوستای ما هست که میرن، یعنی یک روز یا 2 ماه، 1 ماه پیش یک استاد، 1-2 ماه 3 ماه پیش یک استاد دیگر، یعنی مقایسه استادا و مقایسه جاها را نکنین. کوشش کنین که یک جای را پیدا کنین، برنامه را در اوج خلاص و تمام کنین، بعد از او به یک جای دیگری برین. یعنی یک برنامه تان پیش از تمامش جای دیگرش باید شما شروع نکنین. این باعث میشه که بیشتر شما دلسرد شوین و امو فوکس و تمرکز تان از دست بدین. And the last one, allocated time. How much time do you have for your learning, and how much time do you need to give to your learning practice? شما چقدر وقت میخواین به یادگیریتان بتین و یا هم شما چقدر وقت میخواین که به خاطر تمرین موضوعاتی که یاد میگیرین داشته باشین. بیشتر دوستای ما میگه والا استاد وظیفه است، والا استاد کاربار است، جنجال است، نمیتونم. پس اگر وقت نداری دوست عزیز، چطور میتونی تو زبان پرکتیس کنی؟ این زبان خوب پرکتیس نیاز داری، نیاز داره که تو بشینی باید تمرین کار کنی، بیشتر باید لغت یاد بگیری، بیشتر باید به اسپیکینگ تمرین کنی. پس اگر چنین وقت تو نداری، خری وقت به چه شکل تو یادگیری باید در صورت بگیره؟ داشتن وقت معین و پیدا کردن وقت درست به خاطر یادگیری و به خاطر تمرین بیشتر براتون مهم است. خب تشکر دوستا، اگر از چنین ویدیو خوشتان میاد پس سابسکرایب، کامنت را فراموش نکنین و این ویدیو را با دوستایتان شریک بسازین.